عقیده، درس توحید و درس ادب با الله و با رسول الله و با اولیاء الله، درس ادب بر ما میآموزند. و شیطان عادتش چی است؟ شیطان میخواد که قلب انسان از خالق دور بسازه و قلبش به مخلوق ارتباط بده. و چه وقت قلب انسان از خالق قطع میشه و به مخلوق قلب رجوع میکنه؟ که وقت صفات خالق به کی داده شود؟ به مخلوق داده شود. و اینمی صفات خالقی به مخلوق داده شد، اینجا شرک پیدا میشه. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. برادرای محترم، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. در درس 44 عقیده در قرآن و سنت، موضوع امروز ما و شما که این هم شامل توحید الوهیت میشه، استغاثه هست. استغاثه اصلا خود استغاثه از کلمه غوث گرفته شده و کلمه غوث به معنای کمک خواستن در سختی هاست. کمک خواستن در سختی، یعنی یک نفر در حالت بسیار سخت قرار می داشته باشه، داد میکنه، مثل ما میگن به دادم برس. اینی را در زبان عربی چی میگن؟ استغاثه میگن، به دادم برس. عرب ها میگن غوث الرجل و استغاث صاح و غوثا. یک نفر همی که استغاثه میکنه یعنی چی میگن؟ میگه وا غوثا. وا غوثا که میگن یعنی به فریادم برسین، به دادم برسین، به کمکم برسین. اینی را استغاثه میگن. و استغاثه را در اصطلاح اعتقادی علمای عقیده چه قسم تعریف میکنن؟ میگه که الاستغاثه طلب الغوث و هو لازاله الشده. یعنی استغاثه را میگه طلب دادرسی هست. یک کس را میگه به دادم برس، به مشکلم برس، به خاطر از بین بردن امو سختی. یعنی انسان در یک حالت سختی قرار داره، بنان ای استغاثه میکنه. و علما میگن که فرق بین دعا و استغاثه چی هست؟ میگن دعا که است عام است، میشه یک نفر در سختی نباشه، حالتش خوب است، زندگیش نرمال است، لکن دست دعا به بارگاه الله بلند میکنه، این دعا هست. یعنی دعا هر وقت میشه. اما وقتی که دعا را ما استغاثه میگیم، یعنی استغاثه یک بخش از دعا هست، اما وقتی که استغاثه میگیم باز ای چی میشه؟ ای قید داره استغاثه که در حالت چی میباشه؟ در حالت سختی و شدت و بسیار حالتی که انسان حالت خراب میداشته باشه. یعنی اگر یک کس در این حالت دست دعا بلند میکنه، ای استغاثه ای را میگن. استغاثه دو قسم است، مثل بخشای دیگه که ما خوانیم که استغاثه چون یک بخش از دعا هست، این دو قسم است، یا یکی در عالم اسباب است و یکی در عالم مافوق اسباب است. در عالم اسباب مثل ما و شما زندگی میکنیم، همین زندگی که ما و شما میکنیم این عالم اسباب است. پس اگر یک نفر در عالم اسباب از یک انسانی که او توانایی داره استغاثه میکنه، این از نگاه عقیده مشکل نداره. مثلا یک نفر مریض است و اونجا یک دکتر است، صدا میکنه که او دکتر صاحب به دادم برس. پس او دکتر امو سامانا و امو وسایل معاینه خود گرفته، با امو کمک های اولیه به داد ازی میرسه. یک نفر زخمی هست، در تلفن برای یک دکتر زنگ میزنه و برش میگه دکتر صاحب عاجل به دادم برس. صحیح شد نه؟ پس این کدام مشکل نداره، به خاطر ازی که در قرآن شریف میگه استغاثه الذی من شیعته علی الذی من عدوه. در قصه موسی علیه السلام، آیت شریف در قصه موسی علیه السلام آمده، سوره قصص آیت 15 هم
داری میگه که اونمو شخصی که سرش یک کس ظلم میکرد که از فرعونی ها بودن، بالا یکی از امو اقارب یا خویشاونده از امو کسایی که از موسی علیه السلام بود ظلم میکرد. امو نفر که از قوم موسی علیه السلام بود میگه ای چی کرد؟ استغاثه کرد با کی؟ با موسی علیه السلام، چون موسی علیه السلام پیغمبر بود که خب الحمدلله ماشاءالله قوی و نیرومند بود و او برش گفت که الکی مرا لط میکنه. دیگه میگه که فاستغاثه الذی من شیعته علی الذی من عدوه. انالی استغاثه در عالم اسباب درست است که مثلا یک انسان از یک انسانی که توانایی در یک کار داشته باشه طلب کمک میخواه، مثل که مریض از دکتر کمک میخواه، مثل که فقیر از یک پولدار کمک میخواه، مثل که یک طفل خرد از یک انسان کلان در یک مشکل کمک میخواه، مثل که یک شاگرد از استاد خود کمک میخواه. پس این استغاثه در این حالاتی که انسان در یک حالت سخت قرار می داشته باشه، میفهمه که یک کسی یک دوستش است، بعد از او صدا میکنه که به کمک ما برس و استغاثه میکنه. این پروا نداره از نگاه عقیده. استغاثه دیگه که در عالم مافوق اسباب است که استغاثه مخصوص الله هست. این استغاثه که در عالم مافوق اسباب است که یک نفر مثلا مریض است، دکتر برش میگه که والا من دیگه از دستم چیزی نمیایم، یک در حالت است که هیچ کس نیست. پس اینال این انسان رجوع میکنه به الله و در حالت سخت و بارگاه الله رجوع میکنه. در آیات قرآنی آمده هست و در احادیث هم کلمه استغاثه و همی استغاثه در عالم مافوق اسباب آمده است که ما از این درس عقیده میگیریم. در آیت شریف در قصه غزوه بدر سوره انفال آیت 9، سوره انفال آیت 9 در مسئله استغاثه میگه که وقت رسول اکرم صلی الله علیه و سلم و صحابه کرام دیدن که لشکر کفار آمدن و تقریبا تعدادشان به 1000 نفر یا بیشتر از اون میرسید و تعداد مالشان و سلاحشان همشان زیاد است. دیگر رسول اکرم صلی الله علیه و سلم دست خدا بالا کرد و به الله میگفت که به کمک ما برس. استغاثه میکرد و آیت شریف میگه که استغیثون ربکم فاستجاب لکم. تستغیثون ربکم، وقتی که شما استغاثه میکردین، طلب دادرسی میکردین از کی؟ ربکم، از پروردگارتان. فاستجاب لکم، پس او اجابت کرد برای شما، یعنی دعای شما رو اجابت کرد. که باز آیات بعدی میگه که چی هست که برشان چندین هزار ملک روان کرد و اونا در صف مسلمان ها بر علیه مشرکین جهاد میکردن. و هما در آیت شریف دیگه میگه که و هما یستغیثان الله، سوره احقاف آیت 17 میگه و هما یستغیثان الله ویلک آمن ان وعد الله حق. و هما و او دو شخص یستغیثان الله، استغاثه میکردن به الله. و دیگه آیت شریف دیگه که است این هم درباره استغاثه میگه که در روز قیامت و این یستغیثو، میگه اگر امی کافرها استغاثه بکنن در حالت سخت قرار دارن و کمک میخوان، یغاثو بماء کالمهل، دیگه بر از اینا آب داده میشه، اما آبی که از آب دوزخ هست و اما آبی که بسیار چی است، بسیار زیاد گرم است و بدمزه هست و بسیار وضعیتش خراب است. عن انس ابن مالک رضی الله عنه، انس ابن مالک رضی الله تعالی عنه میگه ان رجلا دخل المسجد یوم جمعه، یک شخصی در روز جمعه داخل مسجد شد و رسول الله صلی الله علیه و سلم قائم یخطب، میگه رسول اکرم صلی الله علیه و سلم ایستاده بود در منبر و خطبه میداد. فاستقبل رسول الله صلی الله علیه و سلم قائما، میگه پیش پیغمبر هم رفت در مقابلش ایستاده شد. قال یا رسول الله، ای پیغمبر خدا، هلكت الاموال و انقطعت السبل، گفت مالای ما هلاک شد و راهها کلش بسته هست، خوشسالی هست، هیچ چیز نیست.
فدع الله یغیثنا، پس تو دعا کو بر الله که ما را استغاثه بکنه، به مدد ما برسه، دادرسی ما بکنه، مشکلات ما رو حل بکنه. میگه فرفع رسول الله صلی الله علیه و سلم یدیه، میگه رسول اکرم صلی الله علیه و سلم دستای خدا بالا کرد برای دعا. ثم قال، بعد از او گفت اللهم اغثنا اللهم اغثنا اللهم اغثنا. 3 مرتبه همین دعا را میکرد که اللهم اغثنا. این در بخاری شریف است، حدیث بخاری شریف است، در باب الاستسقاء فی المسجد الجامع، در بخاری شریف در باب استسقاء در مسجد جامع. در اینجا این حدیث شریف است که باز میگه رسول اکرم صلی الله علیه و سلم چند مرتبه این دعا را خواند. پس این استغاثه در چی است؟ در عالم ما فوق اسباب است که انسان چون وقت باران نمیشد و خوشسالی آمد، مردم آمدن پیش رسول اکرم صلی الله علیه و سلم و گفتن ای رسول الله، ببینین ادب صحابه کرام که این صحابی مبارک آمد و پیش رسول اکرم صلی الله علیه و سلم گفت که فدع الله یغیثنا. صحابه عقیده را درست میفهمیدن، گفتن که دعا کو به الله که ما را چی کنه؟ مدد رسانی بکنه. پس رسول اکرم صلی الله علیه و سلم دعا کرد و اینا صحابه کرام طبعا اونا هم دعای پیغمبر صلی الله علیه و سلم مثل از او دعا کردن و چیزشان مشکلشان حل شد. اینال علمای اسلام در مورد استغاثه چی میگن؟ میگه ابو یزید بستامی، ابو یزید بستامی یک شیخی، یک عالم عارف است. این چی میگه؟ این میگه استغاثت المخلوق بالمخلوق که استغاثت المسجون بالمسجون. میگه اگر یک مخلوق از یک مخلوق دیگه استغاثه میکنه، مثل از این است که یک زندانی را لط میکنن، این چیخ میزن از زندانی دیگه کمک میخواه. توجه هستین؟ یعنی اون زندانی بیچاره خودش لط خدا خورده، در اونجا خودش لط خورده، اونجا کله شکستگی شیشته، حالا که نوبت لط خوردن از این آمده، این چی میکنه؟ این از او کمک میخواه. این حالا میگه کس استغاثه از مخلوق میخواه، مثل از این که یک زندانی از زندانی دیگه دادرسی میکنه. او زندانی بیچاره میگه خودم در زنجیرها بسته هستم، خودم وضعیتم خراب است، خودم حالتم خراب است. این حالی از بایزید بستامی، یعنی این یک شیخ است، یک عالم است که اکثرا خصوصا کسایی که متصوف هستن بر از زیاد اخلاص دارن، به خودش اخلاص دارن، اما گپایش باید از نگاه عقیده آدم که کسر اخلاص داشت باید به گپایش هم چی داشته باشه؟ اخلاص داشته باشه. بعضی کسا مثلا مثل نصرانی ها به عیسی علیه السلام خوب اخلاص دارن، اما گپای عیسی علیه السلام قبول ندارن. عیسی علیه السلام یک تا پرست بود، نه؟ یا چی شدن؟ مجسمه عیسی علیه السلام جور کردن، بت پرست شدن. بعضی کسا حضرت علی را بسیار دوست دارن، اما گپای حضرت علی را تطبیق نمیکنن، گپایش تطبیق نمیکنن. بعضی کسا میگه من تخلص محمدی است و خوب تخلصای لکس میمانن، لکن عملش ببینید که با رسول اکرم صلی الله علیه و سلم هیچ مشابهت ندارن. یعنی وقتی که آدم میگه که من یک کسی را دوست دارم، دوستی علمایی است که در منهج علما بری. اگر ما مثلا حضرت حسین دوست داریم، تو خود همیشه من حضرت حسین دوست دارم، حضرت حسین که یزید که کافر نبود، فاسق بود، بیعت نکرد. تو میری که یک کافر در چوکی میشینی و که از یک حکومت جور میکنی و باز میگی که والا مکی را دوست دارم، رسول الله صلی الله دوست دارم، یا حضرت علی را دوست دارم، یا حضرت حسین را دوست دارم. و بعضی کسا هست میگه که من بایزید بستامی را دوست دارم. بایزید باز همین نفره که بایزید بستامی را دوست دارم، بازی میره در یک قبر از یک مرده چی میکنن؟ به او استغاثه میکنن. و متاسفانه در افغانستان یک کلمه بسیار خطرناک و یک کلمه بسیار شرک آمیز و یک کلمه که انسان حتی از دایره ایمان میکشه چی است؟ که اونا بعضی از اشخاص غوث العظم میگن. غوث العظم چی معنی؟ یعنی دادرس بسیار بزرگ.
غوث خب ما گفتیم که دادرس. خیلی ببینیم حالا اگه بگویی که غوث العظیم، اگه بگویی دادرس بزرگ، این دادرس بزرگ ما کی است؟ الله هست نه؟ یا اینال بعضی کساس باز شخص چی میگن؟ غوث العظیم نمیگن، غوث الاعظم. عظیم اعظم باز بیخی سیغه چی است؟ مبالغه هست. از عظیم هم که در رتبه چی است؟ بالاتر است. آیه از نگاه عقیده درست است؟ یعنی خود این اصطلاحات مسجد غوث الاعظم دستگیر است. اصلا ما شما دستگیر میگیم، همین تلفظ درست اگه بگویم غوث الاعظم دستگیر چی مانا؟ سعی کنین مانای خدا میته خطرناک است. یعنی او کسی است که خودش رو فوت کرده، نه چند قرن پیش شاید فوت کرده باشه، لکن او حالا چی میکنه؟ غوث است، دادرس است و دادرس تو کوچک هم نیست. العیاذ بالله رتبهش است. العیاذ بالله او از نگاه عقیده غوث الاعظمه که او دست ما را میگیره و ما را مشکلات ما را حل میکنه. خود صفت الله هست، لکن این صفت برای کی دادن؟ به این مخلوق دادن که باز دست ما را چی میکنه؟ میگیره. از این خاطر مشکل در عقیده اینمی است. مشکل در عقیده کسایی که در درس عقیده اشتراک نمیکنه، یک وقت 60 ساله 70 ساله خوب عبادت کرده، با اینمی عقیده میره که یک انسان غوث الاعظم دستگیر فکر میکنه. خدا کنه که شوای اعتکاف هم چیشته باشه، خدا کنه شوای لیلت القدر رام گرفته باشه، خدا کنه که 10,000 ختم هم کرده باشه. اگر این عقیده را داشت در روز قیامت نجات پیدا نمیکنه. و این عقیده را بسیار مردم دارن. چرا دارن؟ به خاطر که در افغانستان حلقات درس عقیده اول نیست، باز اگر است چی است؟ بسیار ضعیف و تعداد کم از عقیده خبر دارن. این حال از این خاطر او انسان چی فکر بکنه؟ دادرس بسیار بزرگ که در مشکلات چی میکنه؟ در مشکلات دست مرا میگیره. این حال سر از خودتان فکر کنید. تو در مسائل من خواهش من میشه از دوستایی است که تو نورمال فکر بکنم، تو تعصبی فکر نکنیم. والا من اینم تو عادت دارم، من اینمی قسم هستم. اگر 60 سالی عقیده را داشتی حالا توبه بکن. 60 سالم اگر عقیده داشتی حالا توبه بکن. اگر توبه نکنی عباداتایت کلش از بین میره. چرا تو صفت الله را به کی دادی؟ و مخلوق دادی. استستغیثون ربکم. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم استغاثه به الله میکرد در عالم ما فوق اسباب. پس اینجا چی هست؟ علامه آلوسی چی میگه؟ علامه آلوسی یک مفسر قرآن است. این چی میگه؟ میگه مردم بسیار زیاد به غیر الله از اولیای زنده و مرده و غیره دعا می نمایند. مثلا میگویند ای جناب فلانی مرا نجات ده، ای جناب شاد شمشیره. وقتی که یک مشکل پیدا میشه یا شاهد شمشیره یا فلان هم نامای اشخاص میگیرن، میگه مرا نجات ده. این از جمله توسل مباح نیست. علامه آلوسی میگه و شایسته یک مؤمن است که چنین الفاظی را استعمال نکند. یک مفسر قرآن است این تفسیر میکنه. و بعضی از علما آن را شرک میدانند و اگر شرک نباشد نزدیک به شرک است. من به این نظرم، این نظر آلوسی است که من میخوانم. علامه آلوسی میگه من به این نظرم که کسانی که چنین میگویند به این عقیده اند که شخصی را که طلب میکنند که زنده غایب و یا مرده غایب است غیب را میداند. میگه چرا این نفر که زنده هست غایب است؟ خودش در اینجاست، او شخص در کجا است؟ در مزار است. او شخص خودش اینجاست، او شخص فوت کرده 2 قرن پیش 3 قرن پیش. میگه این وقتی که طلب میکنه چی است؟ میگه یا به این عقیده هستن که اونمو شخص غیب میفهمه. چی رو میفهمه؟ حالا وقتی که تو عقیده او انسان عقیده نداشته باشه که غیب میفهمه، از اینجا چطور برش صدا میکنه؟ پس من در کابل هستم چیخ میزنم که برام من زیارت غزنی کمک بکنه.
اگر این قسم چیغ میزنم میگه معنای زیر علامه آلوسی میگه ای است که یعنی تو عقیده داری که او غیب میفهمه که آله تو غایب هستی از پیش از ولو که در غزنی زنده است یا مرده. این به این عقیده است که او غیب میفهمه. خب غیب را میداند، پس چی کرد؟ بر از یک صفت الله را داد. عالم غیب کی است؟ الله هست. پس این با می صدا زدن خود به این عقیده شد که انسان چی را میفهمه؟ غیب میفهمه و عالم غیب الله هست. یک صفت الله را برزن. خب به این عقیده هم که شخصی را که طلب میکنند که زنده غایب و یا مرده غایب است، غیب را میداند، صدا را میشنود و یا خودش به ذات و یا با واسطه دیگری قدرت جلب و منفعت و دفع ضرر دارد. دیگه عقیده شانی است که با این عقیده هستند که اونمو شخصی که در اونجا هست مرده یا زنده اول غیب میفهمه، دوم قدرت داره که جلب منفعت بکنه و ضرر از تو چی کنه؟ دور بکنه. و این هم صفات الله هست. این هم از صفات الله هست. سه صفات الله را به این شخص داد. بگو سه صفت. خب در غیر آن او را چنین طلب نمیکرد و در این کار امتحان بزرگی از جانب خالق متعال نهفته است. اینال علامه علوسی چی میگه در تفسیر خود؟ میگه فالحزم التجنب عن ذلك و عدم الطلب الا من الله تعالی. حزم و کار درست و کار خوب و عقیده ثابت، عقیده محمدی، کدام عقیده هست؟ میگه التجنب عن ذلك، که از این کار اجتناب بکنه، و عدم الطلب الا من الله تعالی، که این طلب نکنه بغیر از الله متعال. القوی، او ذاتی که قوی هست. الغنی، او ذاتی که غنی هست. الفعال لما یرید، که او فعال لما یرید است، آنچه که اراده میکنه. اذا اراد شیئا ان یقول له کن فیکون. پس این علامه علوسی میگه که این کار باید انسان از مخلوق طلب نکنه. چرا؟ میگه او عالم است، مفسر قرآن است، او نقاط دقیق میفهمه. او میگه که تو خود والا من فلانی شخص دوست دارم، خودم در اینجا هستم، برش صدا میکنم که فلانی صاحب تو مثلا در هرات هستی یا در مزار هستی، بداد مبر است، او را استغاثه میکنی. ایناله اگر استغاثه به الله میکنیم، خب این عقیده هستیم که الله عالم الغیب است. الله با علم خود به ما نزدیک است از شارک گردن، و آیت قرآن است. و الله مجیب است و الله نیاز به چیز نداره. وقتی که خواست، اذا اراد شیئا ان یقول له کن فیکون. این علامه آلوسی چی میگه؟ قرآن شناس است، عالم است که عقیده را درست میفهمه. او میگه وقتی که همین نفر اونجا را صدا میکنه، چی معنا میته میگه به تو؟ والا من فلانی نفر را دوست دارم. دوست داشتن یک ولی الله، دوست داشتن یک پیغمبر، او جای خود داره و مقام الوهیت برای پیغمبر و برای یک دوست خدا و اولیاء الله دادن این دیگه گپ است. حالا بسیاری وقتا ما که در یک جایی که شنیدیم، بعضی دوستا تو فکر میکنه که وقتی برای کس بگی که تو برای اولیاء الله صفت الله را نتی، او فکر میکنه که تو در مقابل اولیاء الله بیادب هستی یا تو در مقابل پیغمبر بیادب هستی. ما میگیم نه بیادبی در مقابل الله میکنیم، نه بیادبی در مقابل رسول الله صلی الله علیه و سلم میکنیم، و نه بیادبی در مقابل اولیاء الله میکنیم. هر کدامش با صفاتش میشناسیم، با مقامش میشناسیم. الله عالم الغیب است. الله کسی است که در مافوق اسباب برای ما کمک میرسانه. الله هست که ما دو استغاثه میکنیم. اما پیغمبر عالم الغیب نیست. پیغمبر نمیتونه که وقتی که بعد از اینکه فوت کرده برای ما کمک بکنه. اگر پیغمبر حال کمک کرده میتونست، امروز مثلا روزانه صدها نفر در فلسطین توسط یهودای غاصب و اشغالگر به شهادت میرسن. اگر رسول اکرم صلی الله علیه و سلم حال میتونست که مدد بکنه، من فکر نمیکنم که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم دو تا شرایط خاموش میشید.
حتما. اما رسول اکرم صلی الله علیه و سلم بل احیان عند ربهم یرزقون، اونا از این عالم ما رفتن، در 63 سالگی رفتن. اگر زنده هستن پس شما بسیار خیانت کردین که پیغمبر دفن کردین. زنده رو چطور دفن کردین؟ تو خب باز اگر پیغمبر زنده بود زنده رو چرا شوشتی کفن کردین؟ پس شما که میگین پیغمبر زنده بود پس قاتل پیغمبر هستین. ولی الله را که میگین زنده هست در این دنیا، پس او را که کفن میکنی میرید از زیر خاک میپرتی، تو گرفتی یک انسان زنده رو چی کردی؟ دفن کردی، تو خیانت کردی. اینی گپای احساساتی است. عقیده درست چی است؟ عقیده درستی است که ما به الله ایمان داریم، او غنی هست، او فعال لما یرید است، او عالم غیب است، او کسی است که به او استغاثه میشه. و پیغمبر کار الله را کرده نمیتونه. الله برای پیغمبر رتبه بسیار بلند داده اما صفات خود ندادش. علمای عقیده چی میگن؟ میگن الله برای پیغمبرها و برای دوستای خود همه چیز میته اما صفات خود نمیته. صفات الله رو تو حق نداری که برای مخلوق بدی. پس برای پیغمبر هم به مقامش، به رتبهش، به ای که از ما کده مقام از او بلند است و معصوم است، ما معصوم نیستیم، به این هم عقیده داریم. و اولیاء الله و دوستای الله شخصیت های بزرگ است. به او چی عقیده داریم؟ عقیده داریم که هر مسلمان ولی الله هست. کل ما اولیاء الله هستیم. منتها من خود ضابط هستم، شاید شمشیره جنرال است. صحیح؟ او مقامش از ما که بسیار چی است؟ بلند است. او مقام صدارت داره، ما مقام جوالیگری. در مقابل پیغمبر من مثل یک چپراسی هستم. اما باز به ادبی برش نمیکنیم، لکن صفات الله را برش نمیتیم. چرا ما خو عقیده میخوانیم و عقیده ما از قرآن و سنت است. افراط تفرید نمیکنیم. اینال علامه آلوسی این یک مفسر قرآن و قرآن شناس است. برای ما چی میگه؟ که شما از الله استغاثه را که میکنید است. اینال رسول اکرم صلی الله علیه و سلم در مسئله استغاثه بسیار احتیاط میکرد. برای ما در باب عقیده رسول اکرم صلی الله علیه و سلم، ما امت کیستیم؟ امت رسول الله صلی الله علیه و سلم است. اینال رسول الله صلی الله علیه و سلم در استغاثه چی کرده؟ آنچه که او امر کرده بر ما مهم است. ما لا اله الا الله میگیم، محمد رسول الله. ما در طریقه هستیم، من اهل طریقت هستم، اما با طریقی کی هستم؟ رسول الله. چون در کلمه ایم است لا اله الا الله، خالق ما الله هست. پس ما الله را با طریقی کی میشناسیم؟ محمد رسول الله. پس اگر کسی میگه شما اهل طریقت هستین، بله ما اهل طریقت هستیم. طریقه چی را میگن؟ راه، روش، اسلوب. اینال ما با طریقی کی هستم؟ با طریقی کی باشیم؟ محمد رسول الله، کلمه ماست. پس ما به الله میرسیم، رضایت الله را کسب میکنیم. با کدام طریقه؟ محمد رسول الله. اینال هر طریقی که به طریقی رسول اکرم صلی الله علیه و سلم باشه باید بگیم که طریقی کی؟ محمدی. اگر باز طریقی بود که محمدی بود، چرا نام دیگر را برش بتیم؟ برش ما نام دیگر نمیتیم. اگر هم طریقی خود از طریقی کی گرفته؟ محمد هم گرفته، پس طریقی از اون محمدی است. اگر باز مخالف طریقی رسول الله صلی الله علیه و سلم است، مخالف طریقی رسول الله صلی الله علیه و سلم است و مخالف طریقی رسول الله صلی الله علیه و سلم طریقی شیطانی است. تو که در طریقه هستی، من هم در طریقه هستم. منتها فرق بین چی است؟ من در طریقه رسول الله صلی الله علیه و سلم است. چرا؟ به خاطر ازی که الله بر ما گفته که ولکم فی رسول الله اسوه حسنه. مرا نگفته به اشخاص دیگه که اسوه است. چرا؟ دیگرها معصوم نیستن. از دیگرها اشتباه میشه. حتی از صحابه کرام، حتی از صحابه کرام اشتباهات شده، معصوم نبودن.
اما رسول اکرم صلی الله علیه و سلم رهبر طریقیم است. ایناله هر طریقی که هر کسی که طریقش با طریق رسول اکرم صلی الله علیه و سلم است، از طریق رسول الله صلی الله علیه و سلم گرفته، جفا هست که سر طریق رسول الله صلی الله علیه و سلم کلمه رسول الله را وسو کنیم، نامش چی بانیم؟ طریقه استاد دایی بانیم یا طریقه استاد فلانی بانیم. من میگم نه، طریقه من نیست، این طریقه رسول الله صلی الله علیه و سلم است. من خودم یک خادم و یک چپراسی طریقه رسول الله صلی الله علیه و سلم هست و رسول الله صلی الله علیه و سلم هیچ کمبودی نداشت که من ایده لابتون برم پشته یک کسی دیگه. آدم وقتی که در یک صنف است، وقتی که میبینه معلم ضعیف است، میره به سرمعلم یک عریضه میته که والا صاحب این معلمی که در صنف ما من از درس‌های استفاده کردن نمیتونم، خیمه رو چی کو؟ مرد او صنف دیگه تبدیل کو که استاد یک کمک قوی تر است. یا شما در این مسجد میین درس میخوانین، احساس میکنین که استاد دایی بسیار ضعیف است، استدلالش، درس دادنش خوبش نیست، میرین سهل میکنین که مثلا یک عالم دیگه هست، دکتر صاحب ایاز است یا مولوی صاحب متوکل است یا مولوی صاحب عابد است یا مولوی صاحب کوثر است، شما میرین در حلقه درس از او میشینین، پرسانتان میکنه چرا درس استاد ترک کردی و اونجا رفتی؟ میگه والا استاد که است و چندان علمیت نداشت، استدلال نداشت، نمیفهمید، من آمدم یه عالم تر است، فهمیده تر است، درسش قوی تر است. خوب گپ است والله. اما از طریق رسول الله صلی الله علیه و سلم رفتن به طریق شخص دیگه چی معنا میته؟ از شاگردی رسول الله صلی الله علیه و سلم تیر شدن، شاگردی کسی دیگه را کردن چی معنا را میته؟ از اسوه گرفتن رسول الله صلی الله علیه و سلم، او را ترک کردن، یک کسی دیگر اسوه و رهبر خود گرفتن چی معنا را میتن؟ معنای میته که غلط معنا میته. اینا خودتان تصور کنین. غلط معنا میده. حالا من خود گفتن نمیتونم، یعنی من خودم همیشه که دوستا را گفتن که تو اهل طریقت هستی، گفتیم بله من اهل طریقت هستم. کیست پیر طریقتت؟ کیست رهبرت؟ کیست پیشوایت؟ چی گفتیم؟ محمد رسول الله صلی الله علیه. اینال رسول الله صلی الله علیه و سلم تمام درس‌های عقیده را بر ما یک یک بیان کرده. قرآن بر ما آورد، درس عقیده در قرآن است میگیریم، درس عقیده در احادیث رسول الله صلی الله علیه و سلم است میگیریم و توصیه کرد که نمی دو چیز بر شما ترک کردیم. یعنی دو چیز بر تو چی کردیم؟ ترک کردیم. قرآن است و سنت است. لن تضلوا. ببینید چه خوب یک نسخه شفایی زیبا میتونه رسول الله صلی الله علیه و سلم. لن تضلوا، شما هرگز گمراه نمیشین. ما تمسکتم بهما، که اگر شما با قرآن و سنت تمسک ورزیدین، عقیده تا وقت قرآن ساختی، عملت قرآن و سنت بود، نمازت مطابق قرآن و سنت ساختی. این حال ما مشکل ما چی است؟ ما قرآن میخوانیم، باز قرآن چی میخوانیم؟ از این سابق در افغانستان 5 کتاب صحیح نه؟ بعد از چی میخوانیم؟ حافظ شیرازی میخوانیم. خب بیچاره بچه پیش مولا صاحب رفت، یک الف به تیسیر سرش در 2 سال خوان. در ترکیه قرآن در 1 هفته یاد میگیره، در افغانستان قرآن در 2 سال یاد نمیگیره. جوانای ترکیه را من دیدم گفت اینا در 1 سال قرآن حفظ میکنن، در 1 سال. مسابقهشان چه قسم است؟ مسابقه ما رسایی که و مسابقه از رسایی که. مسابقه از چه قسم بود؟ گفت ما مسابقه انداختیم در یک مدرسه بود، گفت اینجا تقریبا عدد شانم رفت دقیق نمیم، گردنم بسته نشه گناهگار نشم. یک تعداد جوانا در یک مسجد شیشته بودن، ما را بردن رفتیم دیدیم. مدیرش برای من معرفی میکرد، گفت ما پارسال مسابقه داشتیم، امسال باز مسابقه داریم و ما عادت دارم هر جایی که میرم تو پرسان زیاد میکنم، میخوایم که اگر چیزای خوب باشه بیاریم به افغانستان تطبیق بکنیم، از تجربه دیگرها تجربه خوبشون.
گفت ما مسابقه داریم. گفتیم چه قسم مسابقه شما دارین؟ مسابقه قرآن. گفت این جوانا که در اینجا هستن، گفت یا برای 1 سال قرآن را حفظ میکنن. ما مسابقه انداختیم که هر کس در 6 ماه کرد عمره رایش میکنیم تا 7 ماه، در 1 سال کلش میکنه. این حال کدام جوان میتونه که در 7 ماه چی کنه؟ قرآن حفظ کنه. گفت پارسال چند نفر؟ 7 نفر بودن، 8 نفر بودن، من عددا حفظ کردن نمیتونم. گفت اینیا حفظ کردن در 7 ماه. پس مسابقه ازو به اساس یک هدف از چی؟ که جوان کوشش بیشتر بکنه. پس او جوان در 1 سال نرمال حفظ میکنه، لکن حالا میخواه به خاطر از اینکه در مسابقه اول نمره شوه. گفت در 12 نفر تانست. گفت ما تو نکنیم که تنها اول نمره است. گفتیم هر کس که تانست. و تجارای ما گفت که اگر 20 نفر 20 توانست برای 20 جایزه میدیم. گفت بالاخره 7 نفر توانست، برای 7 نفر چی کردیم؟ یا عددش والله اعلم 7 نفر بود یا 8 نفر بود یا 9 نفر بود، اونجا تصاویرشان بوده. و گفت اینا چی هستن. پس اینا رسول اکرم صلی الله علیه و سلم در استغاثه برای ما چی درس میدن؟ ببینید چقدر حدیث است که امام طبرانی روایت میکنه. میگه اخرجه طبراني في المعجم الكبير وقال الهيثمي في مجمع الزوائد جلد 10 صفحه 159 گفت ورجاله رجال الصحيح غیر ابن لحیع و هو حسن الحدیث. خب یعنی میگه کسی که دیگه راویایش از راویای صحیح هستن و یک ابن لحیع است، لکن او حسن یعنی خوب است. پس در این حدیث شریف رسول اکرم صلی الله علیه و سلم چی میگه؟ ببینید من وقتی که درس میتم یک کسی برام زنگ میزنه، استاد سلام علیکم. و علیکم السلام. استاد شما توسل به ذات چی میگین؟ در تلفن. این میخواد 44 درس عقیده را در چیزی یاد بگیرم؟ در یک تلفن. باز وقتی که من برش میگم میگه والا وی اینه در یک حدیث آمده به حق السائلین. یک 2-3 روز پیش یک دوست زنگ زده بود. خب گفتم برادر عزیز علما میگن که این حدیث ضعیف است. علما سر از این حدیث علمای عقیده بحث کردن، ولی نمیخواد که گپ علما را بفهمه. در بین تلفنی قسم میگه چرا گفتم خنده میکنی؟ من کدام فکایی گفتم؟ شما به دلیل به سند میگن حدیث ضعیف است. این در ترمذی آمده. برادر محترم وقتی که در ترمذی آمد علمای متخصص حدیث گفتن که وقتی در کتابتان حدیث را از ترمذی روایت میکنین، ما در پانتون در 15 شریعت همین سیستم داریم. در صحیح بخاری و صحیح مسلم میگه کس میگه در این جنجال نیست یا صحیح هست که گفتی صحیح بخاری خلاص، صحیح مسلم چرا که اسنادش بسیار قوی هست. اما باقی مانده دیگه کتابا حتی ادب مفرد امام بخاری علمای متخصص ما رو فی حدیث تخریج کرد. تخریج چی معنی؟ یعنی برای ما باید دیگه علمای حدیث گفته باشن که احادیث از این صحیح هست. از این خاطر علما احادیث صحیح و ضعیف در چی کشیدن؟ در ترمذی، در ابو داود، در دارمی، در مشکات المصابیحی که ما در افغانستان میخوانیم بسیار احادیث ضعیف حتی احادیث موضوع داره و تحقیق شدن. در افغانستان که یک کتاب شهرت پیدا کرد بازو چیز میکنه اعتراض میکنه. از این خاطر امانت علمی است که اگر میخوایی که سر رسول هم دروغ نگویی و در لیست کسایی نری که سر پیغمبر دروغ گفته باشی. چرا یک نفر یک حدیث روایت میکنه و سندش درست تحقیق نمیکنه، حدیث ضعیف است و یا حدیث نیست و علما گفته بدر نمیخوره و او روایت میکنه، یعنی معنایش اینمی است که قصدن خواسته که سر رسول هم چی بگوید؟ دروغ بگوید. این حال در افغانستان مسئله درس‌های عقیده بسیار ضعیف است. عقیده را مردم درست برش نوبت نمیرسن. چی خواندی؟ حافظ خواندیم.
حافظ چطور خوانه؟ حافظ بیچاره او خود شاعر است در عالم خیال شیشته که اگر آن ترک شیرازی به دست آرد دل ما را به خال اون دوش بخشم سمرقند و بخارا. ولی سمرقند خواست چه گفته بخواین حافظه بهش که حافظ تو را کسی اینجا یک بسوا زمین نمیته تو کلش به خاطر یک خال اون دو بخشش میکنی؟ گفت والا سر ما خیلی تو یکان اضافه خرچی کردیم که تو در فخر و گدایی تیر میکنیم. این حال بسیاری مردم عقیده خود از چی میگیرن؟ از حافظ میگیرن. حافظ خدا ببخشه، حافظ تخلص حافظ است، خب اشعارش یعنی 90%ش خب حضور بعضی ها میگه والا چطور است چنان است. بسیار گپای خطرناک داره که ظاهرش اگر ببینی فاسقانه است، اگر ترجمهش کنی بیخی به کفر میرسه. یعنی بسیار گپاش اصطلاح استخدام کلمه خمار و این گپا برای خالق متعال کاملا بیادبی است به خالق متعال، کاملا بیادبی هست. کسایی که شیرازی رو خوانده گپای مرا میفهمه که میگه که دوش از یک استاد ما داشتیم تشریح میکرد که دوش از میخانه دوش از مسجد سوی میخانه آمد پیر ما، چیست یاران طریقت بعد از این تدبیر ما مریدان رو به سوی کعبه چون آریم چون رو به سوی خانه خمار دارد پیر ما. باز ما یک استاد داشتیم حافظ شناس بود، بازو برای ما درس میداد که منظورش در این شعر منظور حافظ چی است؟ میگفت معراج نبی صلی الله علیه و سلم است. دوش از مسجد میگفت از مسجد الحرام از مکه مکرمه سوی کجا؟ سبحان الله مقام چیره بالا رو به چی تشبیه کرده؟ یعنی امیر والا از نگاه در عقیده جور نمیه. یعنی در چوکات عقیده پرتی به مقام که معراج نبی صلی الله علیه و سلم از طور چی جور کن؟ در میخانه خود 4 تا لندقه رو لچک و سیزی همین تشبیه هزی ادب اعتقادی ما اجازه نمیده. والا ما که در عقیده 13 سال 14 سال است که کار میکنم من می جرأت کردن نمیتونم، همین کلمه رو استعمال کردن نمیتونم. چرا مقام تو بخیز تو یک کلمه رو برش استعمال کن. باز میگه چیست یاران طریقت بعد از این تدبیر ما مریدان رو به سوی کعبه چون آریم چون ما اگر کجا بریم؟ به طرف کعبه بریم رو به سوی خانه العیاذ بالله خمار. خانه خمار منظورش کی است؟ از کلمه خمر گرفته شده نه؟ خمار خامر شراب توزیع کنه، خمار خوب دیگه. اما تو ایره برای کی گفته؟ منظورش کی از این شعر؟ العیاذ بالله بگویم باز از بگویم. بسیار خطرناک است والا. خدا ببخشش، خدا عفوش کنه. والله اگر خدا عفوش نکنه والله بسیار گپش خراب است. الله عفوش کنه. من میگم الله عفوش کنه. والله کسایی که در کتاب از این شله هست یا را هدایت کنه که به عوض از او قل هو الله احد بخوانه. هو الله الذي لا اله الا هو. سعی که عظمت خالق بیان میکنه. هو الله الذي لا اله الا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار. قرآن با چی عظمت بیان میکنه؟ با مردم افغانستان با این شکل خوب متوجه باشه. در عقیده جور نمیه. ما میترسم مرکز بو یک درباره الله یاد بزن بغیر از قرآن چیزی دیگه گفته نمیتون. چه قسم الله را بر ما معرفی میکنی؟ قل هو الله احد الله الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. معرفی کو الله را. هو الله الذي لا اله الا هو. این قسم الله را با عظمت و جلالش معرفی بکنی. قرآن با عظمت و جلال معرفی میکنه.
انبیا چی میگن؟ از او که در کلمات چتل و کثیف، اگر من یک از بگم که استاد تخلص تا خمار میمانم، تو سیلی بزنم که از بینیشون در دیوال خوناش جاری شود. تو احمق لودک کلمه خماره برای من استعمال میکنی؟ چتله؟ این حال شما فکر بکن. برای یک ما خوش نداریم کلمه رو استعمال. من به خمار چی؟ من چی؟ من شراب خور هستم. من خداوند نه شراب توزیع میکنم. اگه کدام شراب خور پیش ما بیاد بوتل شراب بیاد کردیم بوتل شرابش رو کلیش میدارم که دلش از زندگی سیر. این تخلص چی میگه؟ ما تخلص خود از قرآن گرفتیم. یا ایها النبی ان ارسلناک شاهدا و مبشرا و نذیرا و داعیا الی الله. ما هم در راه رسول اکرم صلی الله علیه و کوشش میکنم که داعی باشم به طرف الله باذنه، به اجازه الله. از اجازه الله خارج نمیشه. اما تو اومدی بر من تخلص نو جور میکنی. این تخلص چتلت بر خودت نگاه کن. و این حال چطور این تخلص چتل به یک انسان تقاضا نمیکنه؟ تو به ذات ذوالجلال و الاکرام کدام ایمان تو و کدام عقیده تو و کدام تقوای تو را اجازه میده که تو کلمات به خالق متعال استعمال بکنی؟ الله در باب عقیده یعنی در باب عقیده جای نداره. دیگرها کی کار میکنه؟ خب این رسول اکرم صلی الله علیه و آله ادب استغاثه رو برای ما چه قسمی یاد داد؟ سعی کنین در حدیثی که امام طبرانی رضی الله تعالی عنه روایت میکنن چی میگن؟ میگه فی زمن النبی صلی الله علیه و سلم منافق یؤذی المؤمنین. میگه در زمان رسول الله صلی الله علیه و آله یک منافق بود مسلمانا را اذیت میرساند. فقال بعضهم، میگه بعضی از مسلمانان گفتن قوموا بنا نستغیث برسول الله صلی الله علیه و سلم من هذا المنافق. بریم پیش پیغمبر صلی الله علیه و سلم. پیغمبر صلی الله علیه و لشکر داره، پیغمبر صلی الله علیه و عسکر داره، مجاهد داره، نفر داره. بریم از منافق شکایت بکنیم، استغاثه بکنیم به رسول اکرم صلی الله علیه و سلم. فقال النبی صلی الله علیه و سلم، آمدن پیش رسول اکرم صلی الله علیه و سلم که یا رسول الله صلی الله علیه و سلم نستغیث ما بداد ما برس از دست از این منافق که ما را بسیار اذیت کرده. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم خوب متوجه باشین، میتونست که از کمک بکنه یا نمیتونست؟ حالا عسکر داشت، نفر داشت، صحیح نه؟ رهبر بود. میتونست که از این نفر مسلمان کمک بکنه یا نمیتونست؟ میتونست. لکن رسول الله صلی الله علیه و ادب استغاثه را یاد میده برای ما. چی میگه برای جا؟ انه لا یستغاث بی، میگه دادرسی با من نمیشه. و انما یستغاث بالله، استغاثه به کی میشه؟ به الله میشه. یعنی میگه این کلمه را ادبا برای ما استعمال نکنین. از این چی هست؟ علمای عقیده در این حدیث مبارک چی میگن؟ یک عالم عقیده چی میگن؟ یک کتاب از به نام فتح المجید در صفحه 196 خود چی نشه میکنم؟ میگه که کره صلی الله علیه و سلم ان یستعمل هذا اللفظ فی حقه. میگه رسول الله صلی الله علیه و سلم بسیار بد میدید که همین کلمه استغاثه در حقش، در حالی که میتونست نمیتونست، لکن همین کلمه را بد میدید که برای استعمال شود. چرا این کلمه باید به کی استعمال شود؟ به خالق متعال. میگه و ان کان مما یقدر علیه فی حیاته، اگرچه میگه در زندگی خود امی توانایی رسول اکرم صلی الله علیه و آله برای این مردم داشت. حمایتا لجناب التوحید، میگه به خاطر ذکر رسول الله میخواست که خوب توحید مردم به توحید بفهمونه، حمایت بکنه. و صدا لذرائع الشرک، که این وسیله بر شرک نشه که اون مردم استغاثه به پیغمبر کردن، اون به پیغمبر گفتن، اون شتو کردن. لیکن پیغمبر صلی الله علیه و آله خواست که می دروازه شرک چی کنه؟ بند کنه. صحیح شد نه؟ و ادبا و تواضعا لربه، دیگه به خاطر چی که رسول الله صلی الله علیه و آله ادب داشت و تواضع داشت به پروردگار خود. و تحذیرا للامه من وسائل الشرک من الاقوال والافعال، تا که امت خدا بترسانه از چیزایی که دو خوف شرک است، از اقوال افعال.
دیگه اینال ای عالم دانشمند چه قسم تفسیر میکنه؟ میگه فاذا كان هذا فيما يقدر عليه النبي صلی الله علیه و سلم فی حیاته، میگه در حالی که این کار رسول الله هم در زندگی خود کرده میتونست و قدرتشان داشت، این کلمه رو گفت که به ما استغاثه نکنین، به الله بکنین. فکیف یستغاث به بعد مماته، پس تو چه قسم پیرو پیغمبر هستی که بعد از مرگش از او چی میکنی، در حالی که بعد از مرگ خودی توانایی نداره که برای تو کمک بکنه؟ تو چه قسم استغاثه میکنی برازی؟ و یطلب منه امور لا یقدر علیها الا الله، و از پیغمبر چیزهای تقاضا میشه که او قدرت نداره بغیر از الله، که عالم الغیب است، که او استغاثه میکنه، که او در عالم اسباب کن فیکون. پس میگه چرا این قسم میشه؟ و اذا كان هذا لا يجوز في حقه صلی الله علیه و سلم. سعی کنین اینه یک عالم دیگه است، کتاب التوحید. این چی میگه؟ این با سرزمی حدیث شریف چه قسم تفسیر میکنه؟ سرزمی میگه و اذا كان هذا لا يجوز في حقه صلی الله علیه و سلم، وقتی که استغاثه به شخص رسول الله صلی الله علیه و سلم جایز نیست، فغیره من باب اولا، پس بعد دیگرها خب باب اولا است که از او که کسایی که رتبهش پایین‌تر است به خوب استغاثه نشه. خب صاحب کتاب تمهید لشرح کتاب توحید چی میگه؟ میگه استغاثه صحابه به رسول الله صلی الله علیه و جایز بود. چرا؟ زیرا آنان از رسول الله صلی الله علیه و چیزی میخواستند که به آن قدرت داشت و رسول الله صلی الله علیه و میتونست که آنان را کمک نماید، یا امر کشتن یا امر به قید و تهدید و یا جزای تعزیری یا جزای دیگر برای منافق میداد، زیرا او مسلمانان را اذیت مینمود. لیکن رسول الله صلی الله علیه و سلم برایشان در این رابطه ادب استغاثه را آموخت. در این رابطه چی را یادشان داد؟ ادب استغاثه را آموخت. خب و سخن کامل را فهماند و برایشان گفت انه لا یستغاث بی انما یستغاث بالله. متوجه هستید؟ یس. این از چند سه نقطه درس گرفته میشه. نقطه اولش احتیاط در استغاثه. این کلمه را آدم بغیر از الله و کسی دیگه استعمال نکنه. احتیاط که قوس العظم برای مخلوق استعمال نکنی. احتیاط که این استغاثه را به مخلوق استعمال نکنین. نقطه دومش ادب استغاثه را رسول الله برای ما یاد میده. نقطه سومش وقتی رسول الله صلی الله علیه و دارای مقام منزلت بود این قسم گفت و در کاری که توانش داشت، پس دیگر از باب اولا است که انسان در استغاثه چی کنه؟ متوجه این نقاط باشه. اینال اهمیت درس عقیده در این نقطه هست. عقیده، درس توحید و درس ادب با الله و با رسول الله و با اولیاء الله، درس ادب بر ما میآموزونه. و کسی که عقیده رو نمیفهمه اینال مشکلش چی پیدا میشه؟ پیدا میشه که میخیزه، خوب نماز میخونه، خوب روزه میگیره، خوب عبادت میکنه، لکن برای مخلوق چی استعمال میکنه؟ غوثل اعظم. و این متاسفانه در دیگه مملکت های کلمه باشه یا نباشه، خود در افغانستان ما و شما هست نیست. و شیطان عادتش چی است؟ شیطان میخواد که قلب انسان از خالق دور بسازه و قلبش به مخلوق ارتباط بده. و چه وقت قلب انسان از خالق قطع میشه و به مخلوق قلب رجوع میکنه؟ که وقت صفات خالق به کی داده شوه؟ به مخلوق داده شوه. و اینمی صفات خالق که به مخلوق داده شد، اینجا شرک پیدا میشه. سبحانك اللهم و بحمدک اشهد ان لا اله الا انت استغفرک و اتوب الیک.